درود دوستان، دازور علی هستم از کانال فوق حرفه‌ای آموزشی دازور ترینینگ. دوستان عزیز، مباحث زیادی امروز داریم که حتما باید خدمتتون عرض کنیم. یه سوال خیلی مهم اینه که دوستان پرسیدن تفاوت آنتن‌های فیک آلمانی و چینی، اینا رو حتما توضیح بدید که ما تو عمل هم نشون میدیم جریان کارشون چطوره، ذرات چطوری باید به قولی چیز بشن و رد بشن که من دوباره در همه ویدیوها من در مورد رد کردن اینجور چیزها صحبت خواهم کرد. همچنین دوستان عزیز، چیزایی که رو دازور تاثیر داره اینا رو باید رعایت کنیم. این یه مقدمه چینی هستش خدمت دوستان عرض کنم و خیلی باید با دقت عمل کنیم تا بتونیم به نتیجه دلخواهمون عزیزان من برسیم. با هم میریم آموزش حرفه‌ایمون رو شروع میکنیم. دوستان عزیز، ما سعی میکنیم همیشه در محیطهای باستانی باشیم. گفتم بازم میگم تا انتهای قسمت آخر پارک، انشالله قسمت 10,000 من باشه، 20,000 1 میلیون هم باشه بهتون میگم دوستان. ولی نکات کلیدی هستش عزیزان. ما الان آنتن گذاری میکنیم. یک من اینجا الان خدمت دوستان عرض کنم 3 نمونه آنتن آوردم جهت آشنایی دوستان با سیستم دازور که در جریان باشن عزیزان من، که بدونن جریان کارمون چی هستش و از چه چیزایی باید رعایت کنیم. دوستان عزیز، پایه ها که کماف سابق خود پایه ها هستن عزیزان من. حالا پایه داریم گفتیم برای بدنهای قوی، بدنهای متوسط و بدنهای ضعیف که اصلا این کار هیچ تاثیر رو چیز نداره رو بافت و متریال خود پایه. حالا میایم روی پایه ها. دوستان عزیزم، من پایه ها رو اینجا بذارم که لیز نخورن. برنج فلز نرمی حتی المقدور سعی کنید ضربه نخورن چون جا ضربیدگی روشون میم. دوستان عزیز، اینا آنتن ایرانی هستن، اینا آنتن های ایرانی هستن. جهت آموزشی که دوستان بدونن الکی وقت تو طبیعت تو دل باستان به هدر ندن. دوستان ردیف دوم، دوستان عزیزم، عزیزان جان، جداشون کنم اینا را هم. دوستان عزیزم، بله دوستان، اینا هم چینی هستن. دوستان عزیز در جریان باشید. چین میدن جرمن سرشون زده ولی چینی هن. و دوستان عزیز میایم سراغ متریال اصل آلمان خدمت دوستان عرض کنم. پس دوستان عزیز، ما یه ایرانی، حالا بازار که الحمدلله پره، یعنی چین دیگه زور زده هر آشغالی هر چیزی بوده وارد بازار ایران کرده. حالا بمانه اینا چین، ایران و ساخت آلمان. دوست من، آنتن آلمانی دوستان عزیز اصلا خودش مشخصه. خود آنتن آلمانی دست بکشی خودت متوجه بعضی چیزا میشی و نوع ساختش. یعنی شما اگر یک آنتن چینی ها زاویه‌ای که اینجا هست بخواید زاویه 90 درجه درست کنید یا ایرانی باشه، با 2 تا ضربه، حالا چکش باشه یا تراشکار ناشی باشه یا ضربه چیزی بزنه، از اینجا میشکنه یا ترک برمیداره که هم آنتنای ایرانی هم آنتنای چینی شامل این قضیه میشه. میریم سراغ آنتنای آلمانی که آنتنای آلمانی کیفیت بسیار بالایی دارن. یعنی 10 بار دیگه که خم بشه روی زاویه 90 درجه هیچ گونه آسیب دیدگی دوست عزیز من نداره. پس کیفیت ژرمن کیفیت شوخی نیست. کشوری که میتونه پورش، بی ام دبلیو، بنز، ولکس واگن و آودی بسازه دیگه ساخت یه آلیاژ برنجی واسش آب خوردن هستش. مثل چین نیست که ماشین ساخته، وانت ساخته، بهش میگه شاسی بلند، معلوم نیست رو به رو داره میاد یا داره میره، اصلا متوجه عقب و جلوش نمیشه. دوستان عزیزم، متریال اینجا معرفی کردن که دوستان متوجه بشن. ما الان یک برد کوتاه یه تکه نقره میذاریم اونجا و هر 3 آنتن امتحان میکنیم که شما دوستان بدونید قدرت واکنش چجوری هستش. دوستان
واکنش آنتن ایرانی چطور هستش، واکنش آنتن چینی و واکنش آنتن آلمان. دوستان عزیز، اصلا واکنش آنتنای ایرانی و چینی، چین لامصب اومده 10 تا 20 تا مارک زده ریخته تو بازار، میدن ایتالیا، میدن انگلند، میدن بخصوص جرمن، چون دیگه واقعا صنعت آلمان پیشرفته است، به هر چیزی متوسل شده چین که آشغال بزنه و تحویل مردم بیچاره کشور ما بده، که داده هم ماشینای آشغالی داده تا بیاد روی این متریال که خدا میدونه چی توش به کار رفته و ما بی اطلاعیم، فقط میدونیم فیک هستش و به در نخور. دوستان عزیز، ما یک انگشتر در فاصله چیز پنهان میکنیم. عزیزان من، ما هم طلا داریم هم نقره داریم. ما میایم یک انگشتر نقره قدیم، طلا داریم نقره هم داریم، هم طلا آوردیم هم نقره آوردیم. میایم دوستان من، ما الان یک انگشتر قدیمه، انگشتر حداقل متعلق به 70-80 سال پیش میشه، طلاهامون هم بندازیم رو زمین. ما این انگشتر دوستان من در فاصله زیاد هم قرار نمیدیم، میخوام در جریان شما باشید، ببینید قدرت دستگاه. یعنی ما انگشتر رو میبریم در یک فاصله نزدیک، شاید من اینجا انگشتر قرار میدم، ببینین انگشتر ما رو سطح هستش، شاید 7-8 متری چیزم نباشه. خب دوستان عزیز، ما باید یه پارچه چیزم بیاریم که برای تمیز کردن دستگاهمون کاربردی هم داشته باشه. عزیزان من، یکم دستگاهمون رو خیسش کنیم، نمدارش کنیم. بله خب دوستان عزیز، این هم پارچه نمدار ما، یه پارچه نمدارم آوردیم. ما الان ابتدا از چیز آلمانی استفاده میکنیم، از آنتن ایرانی استفاده میکنیم. دوستان این دوستان عزیز دقت کنید، انگشتر در فاصله 7-8 متری ما هستش. ببین دوستان، ما این که میگن خوراک گذاری هست، این ببین شما انگشتت که مرتب پشت چیز قرار بگیره دیگه چیز حساب میشه، خود اتصال ایجاد میشه. ما الان رو به روی خود هدفمون یه سنس ایجاد میکنیم، انجام میدیم و یک دستگاه میزنیم. دوستان خواهش میکنم نسبت به واکنش دستگاه اینجا دقت کنید. ببین دوستان من سر پاوا میسم، انگشترم در فاصله شاید 7-8 متری ما باشه. ببین دوستان من این بار اول بزنم پاکسازی کنم. ببین دوستان، یه واکنش داریم، واکنش ضعیف، آثار باستانیمون هم نزدیکمونه که الان میریم نشونتون میدم. اینجا من اون قبر رو زدم، خواستم ببینم چیزی داره. حالا میریم رو خود انگشتری که رو به رومون هسته. دوستان عزیز، فقط با دقت آنتنای دست منو داشته باشید. این دوست من آنتن ایرانی جون میکنه، حالا چه ناخالصی درونش هست. من دارم نقره رو میزنم، اولا که خیلی طول میکشه، بعد استوب داره، بازم برمیگرده، در صورتی که همه چی اوکی است، پایه اوکی، دازور حرفه‌ای نه فوق حرفه‌ای، جنس متریال. ببین من علی تماسبی، یه دازور حرفه‌ای چقدر تحت تاثیر داره. این سومین امتحان هستش دوستان من، امتحان داشته باشید. یعنی با زور و مکافات بگیره، نگیره، میخواد زور بزنه بگیره. حالا چون به چه دلیل دوست من؟ چون در بافت این نوع برنج ما سرب داریم، آهن داریم و یه فلز دیگه هم که تو جوشکاری استفاده میکنن، نمیدونم فلز نرمی هم هستش اسمش، حالا حضور ذهن ندارم، یادم میاد حتما خدمت. آهن و سرب و یه چیز مثل نیکل هستش فکر کنم، حالا نه نیکل، چیز دیگه نیکل نیست، چیز دیگه است.
ببین دوست من میگیره، ببین انگشتر رو میگیره، بعد من دازور حرفه‌ای به اشتباه میندازه، با سرعت آروم روش رد میشه. حالا طرف میره میگه آقا من زدم چیزی نبود. ببین رفتم زدم چیزی نبود. دوست عزیز من، ما آنتنای درجه یک میان آنتنای چینی برمیداریم. آنتنای چین جل، چینی که تقلب کارشه، چینی که فقط کپی میزنه، کپی برداری میکنه. دوستان عزیز داشته باشید، ما دوباره میایم. ببین دوست عزیز من، دستمال کشی میکنیم، دستمال نمدار پیشمون هست. اینا رو میگم که دوستان دقت کنن، الکی گیر متریال بد نیفتن. خیلی شبیه به همن، خیلی شبیه به همن. شما یه پرتقال پلاستیکی حساب کن، یک پرتقال واقعی حساب کن. الان این چینه، انگشتر در شاه 7-8 متری ما هستش، ما یکی هم میزنیم رو همین مقبرمون که اینجا هستش. ببین واکنش رو داشته باشید، جون میکنه تا بخواد برگرده. من الان میرم رو خود انگشتر. دوست عزیزم دقت کن، دوست عزیز دقت کن، هنوز که هنوزه اصلا آنتنای من با این فاصله جور در نمیاد. دوست عزیز من، آنتن چینی هستش، اصلا فاصله من تا خوره من خوره که با چشم خودم دارم میبینم 7-8 متر با من فاصله داره، نه 10 متر با من فاصله داره. ببین دوستم، ببین واکنش دستگاه چطور هستش و در چه جهتی وای میسه و چقدر هم زور میزنه. ببین دوست من، ببین عزیزم، یعنی اصلا دهنه آنتن داره به من میگه تو 100 متریت هست. دهنه آنتن طوری که من باید تپای روبرویا چیز کنم. بابا جنس اینجاست، جنس اصلا با چشم خودم دارم. یعنی ببین 1 2 3 4 5 6 7 متری، من در 7 متری، من در 7 متری عزیز دلم یه انگشتر قدیمی وایسادم. تو ببین دست ایرانی که هیچی دیگه، ایرانی تا تخت برو ببین که چیکار کرده، اصلا نمیگیره، خدا میدون دنبال چی برای خودش میگرده. حالا اینو داشته باش، اینم چین. ببین دوست من، خیلی آروم بد میاد به هم. حالا هرچی من وایسم، ببین دهنه آنتن من. دوست من خواهش میکنم دوست فیلم بردار رو مشتای من تمرکز کن که این پایه ها را دوستان ببینن. ببین دوستان، اصلا این فاصله ای که داره به من میده زمین تا آسمونه، مثل عین یک دوربینی که تنظیم نباشه و خدا میدونه داری یه تصویر محوی از یه جایی داری. من انگشتر تو 6-7 متریمه، دهنه آنتن من باید در این حد باشه. دوستان دهنه آنتن من باید در این حد باشه. یعنی من بشینم که شما بهتر ببینید، دهنه آنتن من وقتی من در 5-6 متری هستم باید اینقدر باشه. ببین دقت کنید، یعنی من با دست نگه داشتم، دهنه آنتن من با این حد باشه تا دوستان متوجه بشن تفاوت ها چیه. ولی دستگاه ایرانی که اصلا ما ندیدیم چی برای خودش زد و رفت و برگشت، اصلا ما نفهمیدیم. چینی هم که داره این کارا میکنه، فاصله 6 متری برای من تخمین زده تو فاصله 100 متر. حالا دستگاه آلمانی هم دوستان عزیز ما اینجا تست میکنیم. اینم دستگاه آلمان دوست عزیزم، اینم چین بود، چین لامصب، ایران، این چین، این ایران. خب ما دوستان عزیز میایم اینجا که انشالله اینا رو چیز کنم. دوستان عزیز تشریف بیارید اینجا. این آلمانی اصل ژرمنه، متریال کیفیت بالا، یعنی چین به حدی اصول رعایت کرده که هیچ فرقی نداره. ببین دوست عزیزم، بارها گفتم الانم میگم، شما دقیقا الان دقت کنید به سرعت، فقط ببینید کیفیت کارا. دوستان لذت بردید در 1 ثانیه، یعنی فاصله رو به فوری تشخیص میده. ببین همونی که گفتم، دهنه آنتن ببین چقدر چیز وایساده، دهنه آنتن در نزدیکترین حالت به خودش وایساده. اصلا باعث تعجبه یک متریال، حتی ابرقدرت ترین دازور، کسی که خیلی ادعاش میشه، کسی که واقعا سنگ تموم میذاره، یه متریال بعد کارش خراب میکنه. شاید من با یه دوستی، با یه رفیقی رفتم جایی،
اصرار کردم دوست من بله آقا میتونیم آنتنا رو با من بیاری. دوست من به صورت ناخودآگاه حالا یا اشتباهی یا سهوی یا هر طوری 2 تا آنتن به من بده که یا ایرانی باشه یا چینی باشه. خب ببین منی که حرفه‌ای ام تو دل شبم به دوستم اعتماد میکنن چه کلاهی گشادی میره سر خودم. وای به حال اونی که تازه کاره. دوست عزیز من گفتم ببین الان دوباره با توجه به دهنه آنتن دوستان داشته باشید، من یه سنس دوباره میکنم. حالا اینجا رو داشته باش. ببین دوست من بلا فاصله ببین در کمترین حالت خودش وایساد و مسیر تشخیص داد. پس دوست عزیز من بحث متریالی که من میگم دوستان متریال شوخی نیستش، متریال شوخی نگیرید. یه چیزی این وسط هست که من خدمتتون عرض میکنم. بابا آنتن بیشترین امواج رو میگیره تحویل شما میده. بدن شما یه رساناست، یک انرژی رفت برگشت تو بدن ایجاد میشه. باید کیفیت متریال هم پایان بالا باشه و آنتنا که باید فوق العاده چیز باشن که بتونه امواج بگیره تحویل شما بده و شما شاهد باشی که با چه شیئی در ارتباطی و انعطاف و تشعشع چه شیئی دارید شما میگیرید. امروز خواستم این بحث رو اینجا واکنم که دوستان عزیز در جریان خطای محاسباتی باشن. چطور؟ چون بعضی از دوستان کامنت میذارن برام، عده زیادی از دوستان من کامنت میذارن آی تماسبی بله آقا من زدم دستگاهم ضعیف کار کرد، آی تماسبی من زدم، آی دازور زدم رفت اونجا بعد نمیدونم رو نقطه گیت شدم قفل شد به هر سوی رفت. این سری این نوع سوالات این نوع حرکات نشان دهنده دوستان عزیز چی هستش؟ نشان دهنده خطای ما میگیم 50% دازور 50% متریال. ولی بعضی موقع خطای 100% متریال داریم دوستان. اینا شوخی نگیرید. به قولی میگه هر گردی که گردو نمیشه. حالا بحث حکایت اوضاع فعلی کشور ما هم همینه. چینه دیگه ریخته تو بازار. من خودم دیگه این کارم آقا میری تو چیز 10 مارک داری میدن جرمن بعد که برمیداری با 2 حرکت میبینیم در هم میشکنه. یا ایرانی که دیگه هیچ ایرانی که نمیدونه اگه چی نفش 10 تا چی قاطیشه من نمیدونم ایرانی دیگه چی قاطیشه که اصلا رو هدف رو خود چیزم گیج میزن اصلا. حالا چین با یه اختلاف طولی زیادی ما رو مواجه میکنه. ایرانی که علاوه بر خطای طولی اصلا محاسبات دازور هم به هم میریزه، نمیدونه چپ بره راست بره و چه حرکاتی انجام بده. دوستان تا اینجا با ما باشید عزیزان. در ادامه یه موضوعی که باید اینجا در خدمتتون بگم و خیلی هم مهم هستش، بلندی بیش از حد آنتن ها. بلندی بیش از حد آنتن ها منظورمون از 70 سانت بلندتره. ببین وقتی از 70 سانت این آنتن بلند باشه دوست عزیز من، بذار من یه تصویر روشن از این به شما بدم. وقتی این آنتن بلندتر از حد باشه خود این وزن آنتن زیاده میفته روی کجا؟ میفته روی نوک آنتن. وقتی افتاد روی نوک آنتن خم میکنه، یعنی وزن خود خود آنتن باعث خمیدگی نوک آنتن رو به زمین میشه. یعنی این برد مستقیمی که شما ازش انتظار داری نیست. مثل طناب کوهنوردی که میگن وقتی از 100 متر به بالا باشه خود وزن 100 کیلوگرمی که از صخره آویزونش کنی باعث پکیدن و بریدن خود این طناب میشه، چون وزن روشه و خود وزن 100 متری حالا صخره نورد بیچاره‌ان که باش نمیره بالا یا بیاد پایین، خود وزن 100 متر طناب باعث درم پاشیدگی طناب میشه و میپکه یا میبره. حالا بحث همین آنتنا رو اینجا همینطور میشه چیز کرد. اگر آنتنی بیش از 70 سانت باشه وزن آنتن زیاد میشه و حتی علیرغم که پایه ها مستحکمه ولی وزن آنتن کله های آنتن را رو به زمین میاره و باعث گمراهی و دازور میشه. چرا؟ چون حد زیادی هم نمیزنه. این یه اسلحه میمونه دوست عزیزم که شما سر اسلحه‌تون بیاد پایین و شلیک کنید تو مساحت نزدیکتون، یعنی گلوله میخوره به 20 متریتون. پس
خیلی دقت کن، اینا باید مثل یه لوله اسلحه صاف باشه. اینا یه نکات کلیدی هستش که دوستان عزیز من باید بهشون خیلی برای شما توضیح بدم که بدونید و الکی دچار اشتباهات محاسباتی دوستان عزیز نشید. ریلکس بودن بدنم و مدیتیشن بودن قبل از شروع دوزینگ ذهن شما را شفاف میکنه و انرژی متعادل را که به بدن میبره و اتصال شما را به امواج با دازینگ بهتر میکنه. یعنی شما طوری وقتی ریلکس هستی اصلا درصد گیرندگی خودت، بدنت و دازینگ نسبت به امواج ساطع شده میره بالا. ببین یک مدیتیشن، یک ریلکس بودن حد اکثری، یک خدمت دوستانم عرض کنم این که از لحاظ جسمی از لحاظ روحی سر حال باشی چقدر تأثیر داره و راحت میتونید انرژی های ساطع شده هم تقویت شده بگیرید. یعنی بدن و خستگی بدن همه دازینگ، یعنی تمام این فرمولا پیچیده به همه در هم تنیده است، همه چیز را باید رعایت کنید. چند تا نفس آروم و عمیق بکش، چشماتون رو ببندید. آقا چشمات رو ببند چند دقیقه، اصلا فکر کن نشستی روی صخره روی محیطی، چشمات رو ببند چند تا نفس، حداقل اینی که دارم من خدمتتون عرض می‌کنم. دوستان عزیز باید به هر کسی، به هر قوانینی، به هر نوشته‌ای، به هر گفتاری تو فضای مجازی و دنیای دازی اعتماد نکنید، چون به راحتی مسائل فکر در اختیار آدم میذارن و به راحتی هرچه تمامترم جای این که آدم یه گام به جلو بره 3 گام به عقب میره. اینا رو دوستان عزیزم در نظر داشته باشید خواهشاً. فقط و فقط خواهش میکنم طبق فرمول جلو برید، چون آزمون خطاهای ما 30 سال طول کشید تا ما به این همه فرمول رسیدیم. دوستان من شوخی بردار نیست یکی بیاد نظر بده. ما با دنیای تجربه که الان داریم در اختیار دوستان میذاریم حاصل 30 سال زجره، حاصل 30 سال حالا هر چی اسمش بذاری، حالا موفقیت آخرش بود، تهش بود، وسطش بود، هر چی سختی داشت، مرارت داشت، بی‌پولی داشت، فشار داشت، گرما، سرما، چه مشقتایی. حالا من میام اینجا راحت توضیح میدم. دوست عزیز ببین چه زجرایی کشیده شده تا این فرمول به دست توی دوست عزیزم، به دست شماهای دنبال کنندگان کانال، چه داخل کشور ایران خودمون، ایران باستان و چه سراسر جهان برسه. پس دوستان عزیز با دقت این مسائل ها کنکاش کنید، چون وقت عمر پاشون صرف شده. دوستان عزیزم با ما باشید عزیزان. دوستان عزیزم حرکات آنتنها و دستگاه قدرتمند دازینگ در اصل انعکاس ارتباط بدن شما با انرژی محیط هستش دوستان من، که دازینگ با قدرت زیاد اونا رو ثابت میکنه. یعنی شما دیگه قدرت دازینگ در این حد بدونید که چقدر باید این دستگاه قدرت داشته باشه، چه طولی، چه عرضی، چه عمقی، که بتونه این همه قدرت، این همه چیزا به رخ دازور بکشه و دازور یه حالی بهش بده، یه لذتی بهش بده. دوستان عزیز ما با هر دمی که وارد بدنتون کنه احساس کنید دنیای آرامش داره به بدنتون وارد میشه و با هر دمی فکر کنید انرژی های منفی، افکار مزاحم مثل دود از بدنتون داره خارج میشه. دوستان عزیز حرکات شوخی برداری نیستش دوستان، تک تک حرکات. گفتم دازینگ یه دستگاهی هستش که به هم بافته شده است. وقتی شما این قدرت رو دارید که آنتن گیری کنید و حالا من نمیگم بیشتر چون کار حرفه‌ای گریه، شما تا 500 متر جلوترتون رو بخواید بزنید دوست عزیز، این شوخی نیست که شما یه ریلکس بشی و تا 500 متر جلوتر خودتا بتونی یه دستگاهی بزنی. دوست من الکی نیست. ببین سرعت واکنش آلمان چی هستش دوستان عزیزم، ببین و دقت کن، در کسری از ثانیه
یا همگرا یا واگرایی داره یا همگرایی داره، یا کنش داره رویشه یا برگشت داره. به این دلیلی که آقا میگیم قدرت متریال آلمان، قدرت آنتنای آلمان به خاطر بسا ما الان توی مسیر داریم میزنیم. دوست فیلمبردار من دقیقا روی مشتمون رو هم میچونم داری میگیری. ببین دوست عزیزم، ببین سرعت واگرا یا برگشت هم مهمه، یعنی چیزی نیست. حالا آقا ما اگر بخوام انگشتر خودمون رو بزنم، من انگشتر الان زیر پامه، ببین دوست همین نزدیک هم وایساده شاید 1 متری، ببین در یک ثانیه، یعنی تا من بخوام یه نفس بکشم خود دازینگ. ببین این قدرت، به این میگن قدرت متریال آلمان. دوستان عزیز خواهشاً در انتخاب متریال دقت کنید. دوستان ما یه سازه اینجا داریم، الان میریم اونجا که اون سازه رو بزنیم ببینیم آیا این سازه واقعا چیزی داره یا نه. ما 2 تا خوراک هم برمیداریم، هم خوراک طلا هم خوراک نقره. میریم اونجا که انشالله کارمون رو شروع بکنیم و با دقت اینا رو بزنیم. دوستان عزیز یه موضوع بهتون بگم، گرسنگی شدید، تشنگی، پرخوری، کمخوابی، عصبی بودن، اینا همه و همه روی عملکرد ضعیف دازور تاثیر 100% داره دوستان. و همچنین کفش‌های با زیره پلاستیکی یا مواد مصنوعی، حالا موادی که از طریق همین مواد شیمیایی پتروشیمی درست میشه، مواد لاستیکی، اینا باعث قطع انرژی شما به زمین میشه، یعنی جلوی ارت مستقیم شما به زمین رو میگیره. به همین دلیلی که دوستان کفش کتانی من نمیشه استفاده میکنم و لباس پارچه‌ای. ما اینجا یه قبری داریم دوستان، روی تک قبری اینجا هست، چون منطقه باستانی میشناسیم، تک قبری هستش. من اول روی امتحان میکنم، روی نقره، میخوام دوستان بدونن این سنگ رویه قبره. حالا به چه دلیل نمیدونیم، دست نخوردم هست مشخصه. ما میخوایم ببینیم آیا اینجا چیزی هست یا نیست با توجه به قدرت دستگاه های آلمانی. ببین دوستان همینجا میخوام یه تستم رو چین و ایران دوباره بزنن که شما یک حمله. این الان آلمانیه دوست من، ببین در کسری از ثانیه، نه در حدود نصف ثانیه، یک برگشت بسیار قدرتمندی داره که میگه آقا خبری اینجا نیست، شما فلز نقره اینجا ندارید. چون میگه فلز نقره ندارید، من باید اینجا رو با طلا برای شما بزنم که قدرت همگرا واگرایی کار رو ببینید. من مجبورم دوستان با من باشید تا من یک پارچه تمیز بیارم، دوربین قطع نمیکنه، تا من فقط پارچه رو سریع بیارم. ببین دوستان ما دوباره اینجا میایم پایه هامونو با یک پارچه نمدار، ببین دوستان اینا نکات کلیدیه، با پارچه نمدار اینا رو چیز میکنیم. حتی المقدور انگشت خودتونم که نقره چیزی بهش بود تا حدود زیادی پاک کنید. خب ما چیکار میکنیم؟ ما الان میایم خوراک جایگزین طلا رو برمیداریم و شروع میکنیم. ما میخوایم ببینیم اینجا جریان کار چطوره دوستان. این خوراک طلای ما میکشیم به آنتنامون و پشت دست راست، چون من راست دستم، پشت آنتن در، حالا چپ دست باشی باید پشت چپ دست قرار بدی. من قرار میدم و شروع میکنم به زدن همین نقطه با متریال آلمان. ببین دوست من با همون سرعت برگشت و گفت چیزی اینجا نیست. حالا دوستان عزیزم با توجه به اینکه دوستان علاقه‌مندن که ما این کار رو دوباره با آنتن‌های چینی و ایرانی کنیم، ما آنتن‌های آلمانی ها کنار میذاریم، آنتن‌های آلمانی ها میذاریم روی این درخچه که خم نشه. دوستان فقط حواستون باشه خواهشاً آنتناتون کج نشه، خم نشه. من با اجازهتون این آنتنا رو هم بیارم سریع.
ببین دوستان من اول از ایرانی استفاده میکنم، از چیز ایران استفاده میکنم. اینم خوراک طلا و اینم دوستان عزیزی که بهتون اعلام میکنم متریال باید متریال خوب باشه. نتیجه اینه سرعت واگرا یا برگشت آنتن ها را دیدیم آلمان چیکار کرد. حالا ایران ببینید دوست من، ما الان روی ایران هستیم. این دوست من اصلا یعنی خودم هم نمیدونم آنتنا دارن چیکار میکنن. خود بندرم گیج کردن. دوست عزیز من از نوع چینی استفاده میکنیم، آلمانیا رو گذاشتیم روی درخچه، روی این درخت بلوط. چینیا ایرانیا رو گذاشتیم پایین، از مدل چین استفاده میکنیم. حالا چین هم داشته باش دوست من. وقتی میگم متریال با کیفیت باشه دوستان به 1001 دلیل. اینم خوراک طلا. ببین دوست عزیز من اینم نقطمون. سرعت اون آلمان رو داشتید، حالا سرعت ایران هم داشتید، سرعت چین کمونیست هم داشته باشید دوست. خب دوست من دیگه قضاوت با خودتون. من دیگه اصلا حرفی برای گفتن ندارم. قضاوت با چشماتون، قضاوت با درایتتون. من آنتنای چیز رو برمیدارم، چینی و ایرانی ها توی دستم میزنم و آلمانی ها تو دست دیگم. با ما باشید دوستان تا نور دوباره. دوستان من خواهشی که ازتون دارم، ببین بارها گفتم بازم تاکید میکنم، وقتی آنتن کیفیت بالا باشه، متریال خوب باشه، شما دیگه رو کار سوارید و به راحتی هرچه تمامتر رو محیط باستان سوارید. در این حد بهتون بگم شما اولین قفل ضربه دری که براتون اومد، اولین قفل ضربه در نشان دهنده ورودی دیوارتون هستش، ورودی کارتون هستش که دارید به جنس نزدیک میشید، و قفل سینه هم که دیگه 100% شما روی هدف قرار دارید. دوستان نکات ریزی که در این رابطه باید بهتون بگم، آرام حین این که یعنی دوستان بازم تاکید میکنم، پارتی ویدیو کوتاه برای من میفرستن. دوستان عزیز خواهشی که ازتون دارم دوستان من، شما سعی کنید عزیزان من آرام گام بردارید، آرام قدم بردارید. من الان همین اصلی دوستی برام یه پارت خیلی کوتاه فرستاد، راه رفتنش باعث تعجب منه. دوست عزیز عجله ای نداری بابا، 30 روز باید بری توی اداره کار کنی تا نمیگم بیشتر 40 تومن، 40 میلیون، 50 میلیون، 30 میلیون بیشتر کمتر به حقوق بدن. گاماتا بابا تو ثانیه، تو کسی از ثانیه کم کن تا راحت به دل هدف بزنی. دوست عزیزم زندگی از این ور به اون ور میشه. من نمیتونم با چه زبونی بگم که راحت تر بتونم طرف مقابلم مثلا راضی کنم که آقا تو حرکات ریزت هم دقت کافی ها بکن. دوست من خواهشی که دارم، وقتی لوکیشن جا را داد، حالا فرض کن لوکیشن جا آقا یک قوطی سیگار 4 گوش به شما داد، شما فوری اقدام به حفاری نکن، فوری نرو سری روی کار و شروع کن. دوست عزیزم با آرامش کامل بعد از اینکه نقطه رو مشخص کردی، ببین دوستان اینا نکات کلیدی هستش. وقتی نقطه تا لوکیشن کارت مشخص کردی دوست من، میری 5 متر تا 10 متر دوباره فاصله میگیری. این نکته های کلیدی هستش. 5 متر تا 10 متر وقتی نقطه تا اوکی کردی، لوکیشن به داد، فوری دست به کار نشو. 5 متر 10 متر از نقطه فاصله میگیری، هر 4 جهت دوباره نقطه تو میزنی. این لوکیشن حالا مربع 4 گوش مسلم لوکیشنه، حالا ما میگیم لوکیشن مربعی بدار. این لوکیشن مربعی را از فاصله 5 متری میزنید، شمال جنوب شرق غرب محاسبه میکنید. دقیق سرعت همگرایی، واکنش قفل اول یا هنوز نرسیدید چون قفل اول میاد، اینا رو محاسبه میکنید.
بعد این 4 جهت رو دفتر، رو کاغذ، رو ذهنت، توی ذهنت محاسبه کن، ببین کدوم جهت اگر یکی از جهت ها کمتر بود سرعتش، باید دقت کنی خطات رو برطرف کنی دوست من. چون بعضی موقع خطای دازور هستش ها. اینجا دیگه مکان رو پیدا کردی، لوکیشن رو پیدا کردی، شاید نیم متر بالاتر باشه لوکیشن دوست من، شاید نیم متر پایین تر باشه. اینجا دیگه قدرت دازوره که خطای محاسباتی نقطه رو میاره پایین. پس اینجا از هر 4 جهت اول 5 متر مونده به نقطه میزنید، آمار رو محاسبه میکنید، یه استراحت میکنید، یه مدیتیشن میکنید، یه میوه، یه سیگاری، آهنگی، نمیدونم، حالا دوباره گفتم موین گوش بده، ادل گوش بده، سلندیون گوش بده، ریلکس که شدی 10 متر از نقطت فاصله میگیری، توی 10 متری هم میزنی، دقیق سرعت را محاسبه میکنی. اینا گام های حرفه‌ای یک آدم، یک دازور حرفه‌ای است که رو به فوق حرفه‌ای هم داره پیش. بازم تو 10 متری بعد از محاسبه تو 5 متری وارد 10 متری میشی، تو 10 متری هم میزنی لوکیشن تو، به دستگاه هم فرصت میدی، هر جا که گرفت جنابالی بین 5 ثانیه تا 10 ثانیه بهش فرصت بده، ببین نقطه فیکی داره رد کنه که آنتنا جا به جا بشه. اینا رو هم محاسبه میکنی دوست من، تک به تک، یعنی یک به یک. بعد چی کار میکنی دوست من؟ بعد میای عزیز دل من، بعد از اینکه از 5 متری و از 10 متری محاسبه دقیق تا انجام دادی عزیز دل من، میای و حالت حرکت پرگاری ها میزنی دوستم. حرکت پرگاری چی هستش؟ لوکیشن رو طی 3 مرتبه به شما داد و اوکی کار گرفتید. اگه چپ دستی چپ دست، اگر راست دستی راست دست. آنتن دست چپ من الان راست دستم، آنتن دست چپ ما عصب میکنم با پایه، با تک آنتن 3 متر از لبه دیواره لوکیشن هم فاصله میگیرم و شروع به حرکت میکنم. این آنتن باید روی این لوکیشن قفل باشه، از نقطه حرکت پرگاری تا انتهای نقطه پرگاری که میاد آنتن باید هیچ گونه رد نکنه لوکیشن، باید با یک سرعت ملایم خیلی آروم، یعنی هیچ احساسی دازور نداره، روی لوکیشن قفل میشه، دور میزنه تا بیاد روی نقطه اصلیش. دوست عزیزم این صحبت شوخی نیست دوستان. پس شد مرتبه اول گرفتن لوکیشن، مرتبه دوم گرفتن از 5 متری، مرتبه سوم گرفتن از 10 متری، مرتبه چهارم حرکت پرگاری زدن. و اگر در این بین شما حرفه‌ای تر خواستید عمل کنید، روی نقطه کابل گذاری میکنید. اگه دهنه نقطتون زیاد بود، کابلتون 1:1، 2:2، 3:3، هرچی 1:1 میندازید، جابجا میکنید تا طول این مسیر، تا بتونی بهترین بازخورد و تشعشعات اشیاء باستان که از زیر میان بالا، شما بیشترین تجمع اونجا احساس کنید و دست به یک حفاری موفقیت آمیزی بزنید. الان ما ویدئو را که گذاشتیم یکم به شب بخوره، یک دلیلی پشت این کار هستش دوستان عزیز. دلیل چیه؟ دلیل این هستش دوست عزیز من، باز گفتم الانم یک مرور کلی میکنم. شما باید توی روز، توی نور روز روشن، توی کامل، توی نور اینقدر کار کرده باشی که با توجه به دهنه باز شدگی آنتنات که چقدر از هم بازه، حالا خوردی الان که غروبه چشم میبینه، ولی خوردی به ساعت 1 شب، 2 شب، 3 شب، 4 شب هستن میخوای نقطه پیدا کنی. خب دوست عزیز من، شما باید یک علم آگاهی داشته باشی که با توجه به ابعاد دهنه آنتن تو دل این شب بفهمی در چند متری تخمینی لوکیشن هستی. حالا تضمینی مال افراد حرفه‌ای هستش،
من اگر الان زدم آنتنم در این حد وایساد، من میدونم در 40-50 متری هم. اگر در این حد وایساد من میدونم در 200-300 متر. اگه اینطور وایساد من بالا 500 متر و 700 مترم. تا همینطوری آمار بیاد دستتون. پس ابعاد دهنه آنتنا روزها و تو نور روشن، حتی تو خونت تمرین کن. یه انگشتر میذاری جلوت رو فرش خونت، ببین در چند متریش آنتنت میاد میخوره کلش به هم، یا در چند متریش دهنه آنتنت 2 سانت باز میشه، در چند متریش 5 سانت باز میشه. اینا نکات کلیدی هستش که اون دازور گام های اساسی رو به ترقی بر میداره. دوستان عزیز، دوستان نکات من دارم سعیمو میکنم چیزی از قلم نندازم. تک به تک این آموزش ها نه در جایی از جهان ثبت شده، نه کپی برداری شده، نه کپی رایت شده. اینا تک به تک حاصل 30 سال تلاش بیوقفه بنده حقیره که خدمت شما دوستان عزیز هستم. و چون سیستم دازینگ منو در هر حیثی موفق کرد، دوست داشتم این علم در اختیار دوستانم بگذارم و دوستانم نهایت دقت کنن، نهایت بهره رو ببرن و هزینه چند میلیاردی و حداقل چند صد میلیونی هم نکنن. دوستدار شما دازور علی، مانا و پایدار باشید تا پارت های بعدی دوستان من و تکنیک های ویژه‌ای که براتون در نظر داریم. تکنیک هایی داریم، آنتن های خطی چطوری باید کار بشه روی هدف و چیزهای دیگه که شما را به موفقیت 100% میرسونه. دوستان مانا و پایدار باشید تا پارت بعد.